اکثر محدثین و مورخین شیعه و سنی در کتب خود واقعه دیر راهب را ذکر کردند که در ادامه آن را برایتان نقل می کنم. سعید دمشقی روایت می کند و می گوید که من همراه کاروان اشقیا بودم که سر امام حسین علیه السلام را به شام می بردند. نزدیک دمشق شبانگاه به منزلی رسیدند که در آنجا دیری بود که نصرانی ها در آنجا مسکن داشتند. شمر ملعون بزرگ دیر را طلبید. پیر دیر از پشت بام نگاه کرد و گفت چه می گویید و چه می خواهید؟ شمر گفت شخصی در عراق بر یزید یاغی شده بود و ما به جنگ او رفتیم و او را کشتیم. اکنون سرهایشان را به سرنیزه کرده ایم و عیال و اهل بیت او را اسیر کرده برای امیرالمؤمنین یزید میبریم. امشب میخواهیم در دیر بمانیم و فردا کوچ کنیم. راهب گفت این سر کیست؟ گفتند سر حسین ابن علی ابن ابی طالب پسر فاطمه دختر پیامبر خدا. راهب مسیحی گفت پیامبرتان؟ گفتند آری. راهب گفت قوم بدی هستید. اگر مسیح علیه السلام فرزندی داشت او را بر بالای چشمانمان جای میدادیم. سپس گفت آیا موافقید کاری کنیم؟ گفتند چه کاری؟ گفت 10,000 دینار نزد من است. آن را میگیرید و در عوض امشب سر را به من میدهید و آن را هنگام حرکت از من پس میگیرید. گفتند برای ما زیانی ندارد. بعد از این سخنان لشکریان اشقیا سر مطهر امام را در صندوق محکمی گذاشتند و به او دادند. پاره از شب گذشته بود که راهب نصرانی ناگهان دید آن خانه بی شمع و چراغ چنان روشن و منور است که گویا 100,000 شمع و چراغ در آن روشن کردند. بعد از شدت گرفتن آن نور سقف خانه شکافت. چندین سبد بزرگ با سایبانی از نور و ملائک به زمین آمدند. تمام مخدرات و فرشتگان با گریه و زاری دور صندوق جمع شدند و صندوق را باز کردند. سر پرخون امام مظلوم را بیرون آورده دست به دست دادند و عزاداری می‌کردند. راهب میگوید ناگهان دیدم ناله و زاری عظیم برپا شده که گویا میخواست خانه را از جا بکند. ملائک حسین حسین گویان آمدند و بانوی نورانی میان آنها بود که من از دیدن این صحنه بیهوش شدم. وقتی به هوش آمدم حجابی پیش چشم خود دیدم که نمیگذاشت داخل اتاق را ببینم، ولی صدای نوحه و ندبه ایشان را میشنیدم که همه ناله و زاری و بیقراری داشتند. در میان آن همه ناله و زاری صدای یک زنی انگار میخواست جان مرا بگیرد، آنقدر که حزن‌آلود بود، مثل مادری که بر پسرش نوحه کند. دیدم آن مخدره که از همه بیشتر غم داشت میفرمود ای مظلوم مادر، ای شهید مادر، ای غریب مادر و ای عطشان، آخر تو را لب تشنه کشتند. ای نور دیده غمگین مباش که من داد تو را از خصم می ستانم. بعد از گذشت دقایقی راهب در کنار صندوق رفت و به خاک افتاد و گریه می کرد. سر امام را از صندوق بیرون آورد و با مشک و گلاب شست و شمع در اطراف سجاده روشن کرد. از روی حیرت نگاه به آن سر نورانی می کرد و می گریست و آه سوزان از دل می کشید. سپس زانو زد و با احترام به سر مطهر سید الشهدا عرض کرد ای سر سروران عالم، یقین کردم که تو از آن جماعتی که صفات ایشان را در تورات موسی و انجیل عیسی خواندم هستی. راهب رو به آسمان گفت پروردگارا به حق عیسی به این سر بگو که با من سخن بگوید. سر مطهر به سخن آمد و گفت من فرزند محمد مصطفی و پسر علی مرتضی هستم، پسر فاطمه زهرا و مقتول کربلایم. من مظلوم و تشنکامم. راهب صورت به صورت حضرت گذاشت و عرض کرد شفیع من در روز قیامت باش و ادامه داد گواهی میدهم که خدایی جز خداوند نیست و گواهی میدهم که محمد پیامبر خداست و مسلمان شد.